درود بر شما. با سپاس از این برنامه بسیار بسیار پربار. صدای منی که امیدوارم داشته باشین. بله بله. اه، بله. من خیلی سپاسگزارم از برنامه‌ای که گذاشتید و سپاسگزارم که میتونم اینجا چند کلمه در این مورد صحبت بکنم و اساساً فکر کنم ایده بسیار بسیار بکر و تازه‌ای بود که مردان بیان و بگن که خب چیکار میشه کرد حالا که ما نه تنها یک عمر بلکه در طول هزارها این ستم رو خواسته و ناخواسته بر زنان تحمیل کردیم. حالا چه کار میشه کرد که این رو درست بکنیم؟ من البته دوست داشتم موقعیتی می بود که میشد در مورد سخنان آقای دانشور چند کلمه ای بگم، ولی خب الان به اصطلاح مناظره و بحث رو در رو نیست. فقط همین اندازه رو بگم که به عنوان یک ناسیونالیست ایرانی که نه تنها خودم رو ناسیونالیست میدونم بلکه برای این گرایش فکری تلاش میکنم که نظریه هم بپردازم، به هیچ وجه ناسیونالیسم ایرانی رو نه تنها در تقابل با ارزش های دموکراتیک نمیدونم، بلکه اساسا همه ارزش های جهان مدرن رو بنابر اه، اسنادی که داریم، بنابر روندی که میشه نگاه کرد به خصوص در جنبش مشروطه، میتونم بگم که دستاورد جنبش ناسیونالیستی ایرانی بوده و ما ایرانی ها همونقدر ناسیونالیست هستیم که نلسون ماندلا بنابر گواهی بریتانیکا ناسیونالیست، همونطور که مهاتما گاندی ناسیونالیست حساب میشه، همونطور که تقی‌زاده و کسروی و دیگر رهبران جنبش فکری مشروطه بودن و به هیچ وجه ما این تقابل ناسیونالیسم و دموکراسی رو من نمیتونم بپذیرم و حداقل خودم رو تا اونجایی که میدونم به عنوان یک ناسیونالیست در این طیف تعریف نمی کنم، بلکه اساسا بنیان کار رو یکی از مهمترین وظیفه های ناسیونالیسم ایرانی رو عملا جنبش روشنگری میدونم که خب به گواهی تاریخ این چنینم بوده. ولی اگه برگردیم به صحبت که من امروز میخوام بکنم در رابطه با اون که مثلا میکنم بگم که ما چیکار باید بکنیم، یعنی من برای خودم چه وظیفه‌ای رو تعریف کردم برای اینکه از اون فرهنگ چندین هزار ساله و به خصوص هزار اندی ساله اسلامی بتونم خودم رو خلاص کنم. ببینید، پاد فرهنگ زن ستیز اسلامی فقط اینطوری نیستش که از فردای روز که کسی گفت من دیگه مسلمون نیستم دست از سرش برداره. نگاه بکنید در به خصوص در دوران پیش از انقلاب، حالا بعد از انقلاب هم همینجور بوده، امروزش هم هست، ولی به خصوص در اونجا میبینید که حتی مارکسیست ها هم در این پاد فرهنگ ضد اسلامی ضد زن بسیار بسیار شریک بودن. یعنی اگر همونطور که نورالدین کیانوری نوه شیخ فضلالله نوری بود، مارکسیسم اسلامی هم نوه شیعه بود، تفکر شیعه، یعنی اون اندیشه ضد انسانی شیعه 12 امامی بود. یعنی شما نگاه بکنید، مارکسیست های ایرانی به خصوص چریک هاشون اساسا از زنان عضوشون جنسیت زدایی میکردن. یعنی اینا نه حق داشتن موهاشون آرایش کنن، نه حق داشتن صورتشون آرایش بکنن، باید لباس هایی میپوشیدن که اساسا مشخصه های آناتومیک زنانه اینها رو نشون نده. این دقیقا همون کاریه که این مافیای اشغالگر اسلامی با حجاب داره به جامعه تحمیل میکنه. حجاب چیزی جز این نیست که جنسیت زن ایرانی رو، یعنی زن مسلمان رو عملا ازش میگیره، ازش جنسیت زدایی میکنه، برای اینکه از بیرون شما نمیتونید تشخیص بدید که این یک زنه آیا که زیر این چادره یا نه، برای که هیچ چیزی از جنسیتش مشخص نیست. ما در مورد مارکسیستا میدونیم که حتی ما چریک مارکسیست رو داشتیم با درجه دکترا در دانش پزشکی که دو تا زن عقدی داشت. دقت کنید، نه اینکه با دو تا زن رابطه داشت، ها، دو تا زن عقدی توی شناسنامه‌اش داشت. عبدالله پنجشاهی رو فقط برای یک بوسه نامشروع در درون سازمان چریک‌های فدای خلق اعدامش کردن. یعنی این تفکر، این نگاه زن ستیزانه که رایج شد با اسلام وارد جامعه ما شد، فقط گریبان مسلمان ها رو نگرفت، بلکه مارکسیست ها هم به این مصیبت متاسفانه دچار شدن. یادتون باشه راهپیمایی زنان که به زودی سالگردش رو خواهیم داشت در سال 57 عملا بایکوت شد از تقریبا همه مارکسیستا. میگم تقریبا چون اینجا اونجا استثناهایی بود. برعکس، همونطور که گفتم، اگر کاری چه در عرصه نظر چه در عرصه عمل برای برابری جنسیتی در ایران انجام شده، بانی اون ما ناسیونالیست ها بودیم. حالا من خودم رو به این نهله میچسبونم چون خودم رو دنباله اون اندیشه‌ای میدونم که از آخوندزاده شروع میشه، بعدها میرسه به بیبی خانم استرابادی، به زرین تاج خانم، به توبا رشدیه و مردان دیگری که بودن، تقی‌زاده، کسروی، و تا بیایم جلو به زنان قهرمانی مثل مهرنگیز منوچهریان و فرخ پارسا و دیگران برسیم. به هر صورت در قرآن ما نگاهی که به
مسئله زن داریم، یک نگاه شدیدن، میشه گفت نگاهی که شدیدن نه تنها از زن جنسیت زدایی میکنه، بلکه از زن انسانیت زدایی میکنه. مثلا در قرآن سوره بقره آیه 228 ما داریم که میگه مردان را بر زنان مرتبتی است و خدا پیروز و حکیم است. مردان را بر زنان مرتبتی است، یعنی به طور کامل میاد دقیق و صریح میگه که مردان بر زنان برتری دارن. ولی این یک پشتوانه تئوریک هم داره. مردان چرا بر زنان برتری دارند؟ این رو در آیه 34 سوره نسا میخونیم: الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض. یعنی مردان از آن جهت که خدا بعضی را بر بعضی برتری داده است، بر زنان تسلط دارند، برتر از زنان هستند. دقت کنید اینجا دیگه مسئله حقوقی هم حتی نیست. یعنی مسئله یک مسئله ذاتیه، یک موضوعی که در ذات انسان به این شکل گذاشته شده. یعنی خداوند خواسته که بعضی بر بعضی برتری داده شده باشن. یعنی اینجا دیگه بحث اصلا بر سر توانایی و این حرفا نیست و ما با یک مسئله ذاتی روبرو هستیم. حالا من نمیخوام حوصلتون رو با این به قول معروف آیه های قرآن سر ببرم، جدا قدم به قدم میام جلو که برسیم به اینکه در آینده چه کار باید کرد. ببینید اینها در ذهن ما هم بوده. شاید بسیاری از ماها در تمام زندگیمون اصلا قرآن نخوندیم، ولی اون جامعه‌ای که مبناش رو این نوع تفکر گذاشته، یعنی مانیفست روابط اجتماعی، روابط بین زن و مرد، روابط بین حکومت و مردم و هر نوع رابطه دیگر رو نگاه بکنید، مانیفستش این کتابه. چه مردم این کتاب رو خونده باشن و چه نخونده باشن، خواه نخواه این ضد ارزش ها رو عملا تزریق میکنه تو ذهنیت جامعه. یا میبینید وقتی که میایم جلو، وقتی این مسئله ذاتی رو، یعنی من گفتم که چرا اساسا قرآن میگه که مردان بر زنان برترن، برای اینکه در ذاتشون الله این رو نهاده. این رو وقتی که میایم وارد عرصه حقوقی میکنیم، میبینید که باز قرآن سوره بقره آیه 282 میگه برای موارد حقوقی، دعوای حقوقی، 2 شاهد مرد رو به شهادت بگیرید. اگر 2 مرد نبود، 1 مرد با 2 زن بیان شهادت بدن. ولی برای چی 1 مرد با 2 زن؟ برای اینکه اگر یک زن یکی از اون 2 زن فراموش کرد، اون یکی زن به یادش بیاره. این نص صریح قرآنه. یعنی در اینجا نه تنها برتری ذاتی که الله برای مرد قائل شده خودش رو نشون میده، بلکه در زمینه حقوقی هم زن رو در جایگاهی نمیبینه که بتونه عملا درست به اندازه یک مرد حافظه داشته باشه و این حافظه رو بتونه بازگو بکنه. یا در جای دیگه در سوره نسا آیه 3 میاد و عملا زن رو یا نوع ازدواج رو، به خصوص من به این کلمه باز خواهم گشت، یعنی باز خواهم گشت به مسئله نکاح. صریحا واژه نکاح رو به کار میبره و میگه 2 تا 2 تا، 3 تا 3 تا یا 4 تا 4 تا، ولی به شرط اینکه عدالت رو برقرار کنین در بینشون. میگه 2 تا 2 تا، 3 تا 3 تا و 4 تا 4 تا نکاح بکنید با اینها. به این نکاح باز خواهم گشت. باز یک مسئله حقوقی دیگه رو میاد مطرح میکنه قرآن، که در اینجا میاد میگه در مورد فرزندانتان به شما سفارش میکنه که سهم پسر 2 برابر سهم 2 دختره. بازم سوره نسا آیه 11. پس در اینجا چی شد؟ در اینجا ما دیدیم که اول که تصریح میکنه که زن و مرد با هم برابر نیستن، مردان بر زنان برترن. بعد میاد دلایل الهیاتی این رو بیان میکنه، چون الله اینطور خواسته. بعد میاد زمینه های اجتماعی، یعنی اینکه این برتری تو جامعه چه شکلی باید داشته باشه رو نشون میده، در مورد چند همسری، در مورد ارث، در مورد شهادت. و حتی تا اینجا میرسه که میگه از زنان شما، باز سوره نساء آیه 15 این میگه از زنان شما کسانی که مرتکب فحشا میشوند. حالا این فحشا رو هم خودش تعریف میکنه چیه. فحشا میتونه فقط حرف زدن با یک مرد باشه، میتونه تا عمل جنسی جلو بره. در اونجا باز میگه که 4 نفر از خودتون بر ضد اونا شهادت بدن، اگر شهادت ندادن خودتون وایسین 4 دفعه شهادت بدین. بعد الهی تا آخر با اینکه میگه اگر اون 4 نفر شهادت دادن و بهتون ثابت شد بر اثر شهادت اونها، اون وقت بیاید و اینها رو در خونه زندانی کنید تا مرگشون فرا برسه.
اینها در زمینه‌های بیرونی و اجتماعی بود. در رابطه با فرزند آوری، نگاه قرآن باز هم به زن و مرد به این شکله که دوست آقای فکر کنم یکی از دوستان آقای بهزاد مهرانی بودن فکر کنم گفتن این سوره رو آوردن، منم اینجا تکرارش میکنم. آیه صریح قرآنه که نساءکم و نساءکم حرث لکم فأتوا حرثکم انی شأتم و قدموا الی انفسکم و اتقوا الله و اعلموا، که میگه زنان شما کشتزار شما هستند، هر گونه که میخواهید به کشتزار خود وارد شوید، ولی از قبل یک هدیه‌ای براشون بفرستید و با تقوا باشید و خدا داناست. حالا به چه معنی این دیگه خود قرآن میتونه بگه. و آخرینش اینه که حتی در روابط جنسی هم ما یک برابری نداریم. پس ما با الان چند تا نابرابری نهادینه شده در یک فرهنگ در جامعه‌ای که با اندیشه اسلامی شکل گرفته، چند تا نابرابری دیدیم. اولین نابرابری ذاتگرایانه است، یعنی در ذات زن و در ذات مرد اینجوریه که مرد برتر از زنه. نابرابری دوم حقوقیه، مثل ارث، مثل شهادت که در دادگاه. نابرابری سوم نابرابری اجتماعی، یعنی زن وقتی که میاد توی جامعه درست همون حقوقی رو که زن مرد داره نداره، بلکه زن باید در واقع خانه رو با خودش حمل کنه بیاره توی جامعه. این حجاب معنی دیگه ای نداره. معنی دیگه اینه که زن حتی در خارج از خونه هم که هست باید محصور باشه به اون دیواری که خونه رو دورش رو میگیره. نابرابری چهارم در ازدواجه که در اونجا میگه الرجال قوامون علی النساء، یعنی مردان بر زنان برتری دارن به خاطر اونچه که خداوند خواسته، و البته یک جمله دیگه هم داره که میگه به خاطر اینکه نفقه میدن، یعنی به خاطر اینکه پول به زن میدن. نابرابری پنجم در فرزندآوری و کامجویی جنسیه. در اینجا زن کشتزار مرده، یعنی زن یک ابژه است و ببخشید در واقع زن یک سوبژه است و مرد ابژه است، یعنی مرد کنشگره و زن کنش پذیره. نابرابری ششم که گفتم بهش برمیگردم، حتی در واژه‌ای که قرآن استفاده میکنه و اون واژه نکاهه. نکاح در اصل، یعنی اصل عربیش یعنی سوراخ کردن چیزی با چیزی دیگر، و در اصطلاح عام به معنی همخوابگی به کار میره، منتها نه همخوابگی دو جانبه، بلکه به همخوابگی که یک جانبه است، یعنی یک طرف کنشگره، طرف دیگه کنش پذیره. و جالبی که قضیه اینجاست که با آمدن فرهنگ اسلامی زبان ما هم تغییر کرد. زبان فارسی نو که بعد از اومدن اسلام، بعد از گسترش اسلام به وجود اومده، واژه‌ای برای سکس، برای همخوابگی نداره. یعنی ما متاسفانه همون تفکری رو که الان تمامش رو من زمینش آوردم میاریم در خصوصی ترین لحظات زندگیمون که هیچ کس دیگه کنارمون نیست، این واژه‌هایی رو به کار میبریم که دقیقاً انعکاس تمام اون تبعیض‌های چندگانه‌ای که من گفتم براتون. یعنی ما برای عمل جنسی در مردان کردن رو به کار میبریم، در عمل جنسی در زنان دادن رو به کار میبریم. یعنی یک طرف کنشگر مطلقه، یک طرف کنش پذیر مطلقه، در صورتی که ما در قبل از اسلام در زبان پارسی میانه برای این کار یک فعل داشتیم. این فعل اسمش بود مرزیدن. و انسان ایرانی پیش از اسلام وقتی که به رابطه جنسی فکر میکرد میگفت زن با شوی خود مرزید، یا زن با شوی خود مرزید، یا مرد با زن خود مرزید. یک فعل برای هر دوشون در این مورد به کار میرفت. این در واقع یک نوع کلید زبانشناسانه است که به ما نشون میده اون مجموعه ای از اون تبعیض هایی که من اینجا گفتم و زمینه های تئوریکش رو بیان کردم تا کجا حتی خصوصی ترین لحظات ما رو هم پر کرده، یعنی به اونها سلطه کرده. بنابراین آینده باید چطور باشه؟ ببینید، واژه هایی که به کار میرفت در مورد سنتیش میگفتن ضعیفه به زن. بعد برای توجیه این که به زن بگن ضعیفه، مثلا حدیثی رو به علی ابن ابی طالب نسبت دادن که
میگه المرأة ریحانتون، زن ریحانه است و میگه که به هیچ وجه نباید کار سخت براش بذارید. و همینطور که میریم جلو ما میبینیم که با جمله های سر کار داریم که حتی به اصطلاح اینها با جمله های سر کار داریم یا با نگاه های سر کار داریم که در جهان سکولار هم استفاده میشه و ما باید بند ناف خودمون رو نه تنها از این پاد فرهنگ اسلامی، بلکه از این پاد فرهنگ دینی با ظاهر سکولار هم در واقع بند نافمون رو ببریم. وقتی که مثلا سیمون دووار کتابی می‌نویسه به نام جنس دوم، من به شخصه با این واژه جنس دوم مشکل دارم. ما جنس اول و دوم نداریم، ما جنس دیگر داریم. یا واژه‌ای که بسیار به کار میرفت، ما یک فکر میکنم نشریه‌ای بود در دهه 80 اگر درست به خاطرم مونده باشه یا تا اوایل دهه 90 میلادی در پاریس چاپ میشد به نام نیمه دیگر. من با این هم مشکل دارم، برای اینکه زن نیمه دیگر مرد نیست، مردم نیمه دیگر زن نیست. چون اگر ما این رو بپذیریم باز هم به دام یک نگاه ذاتگرایانه میافتیم که اون وقت ما رو وابسته به هم میکنه. اون وقت این وابستگی اتفاقا زمینه‌ای میشه برای توجیه نابرابری هایی که در جامعه اعمال میشه. در این زمینه خب این بحث رو خیلی میشه طولانی، یعنی خیلی میشه ادامش داد. من به عنوان دانش آموخته زبانشناسی طبیعتا وقتی که میرم در این قالب خیلی دیگه به قول معروف، به قول جوانای امروز ایران جوگیر میشم و هی سعی میکنم تعداد نمونه های بیشتری رو بیارم، ولی فکر کنم تا همینجا کافی بوده. ما باید اون اندیشه خودمون رو، بند نافش رو از این پاد فرهنگ اسلامی ببریم. راهش چیه؟ اتفاقا من فکر میکنم که راه ما بازگشت به ارزش‌های انسانی اندیشه پردازان جنبش مشروط است. یعنی وظیفه تاریخی ما، چه مرد و چه زن، به ثمر رسوندن آرزوهای زنانی مثل بیبی خانم استرابادیه، مثل توبا رشدی است، مثل آناهیت داویدیانه، مثل صدیقه دولت آبادیه، بیایم جلوتر مثل فخر آفاق پارساس، مثل مهرنگیز منوچهریانه، باز بیایم جلوتر مثل خانم فرخرو پارساس و تمام زنانی که در روز 8 مارس یا 17 اسفند 1357 رفتن توی خیابون و اولین کسانی بودن که، من امروز به این تعریف جدید رسیدم، اولین کسانی بودن که در 57 به خیابون رفتن ولی 57 نبودن. اون کسانی که روز 8 مارس تظاهرات کردن اونها 57 نبودن، چون درست بر ضد، با اینکه در سال 57 داشتن کنشگری میکردن و ای بسا حتی در اون انقلاب هم شرکت داشتن، ولی اونها با اون تظاهراتشون ثابت کردن که اونها 57 نیستن، چون بر ضد گفتمان های انقلاب 57 عملا برشوریده بودن. و تا بیایم به این جانهای عزیزی که در این سالها قربانی شدن، ما فکر میکنم که بزرگترین وظیفمون اینه که وظیفه تاریخی ما به ثمر رسوندن آرزوهای این زنان و طبیعتا مردانی که در کنارشون بودن، همونطور که گفتم از اولین زنان از قرةالعین بگیرید تا بیاد به نیکا شاکرمی، تا همه اونهایی که متهمی که ابراز پشیمانی نکرد، یلدا آفضلی، من حالا نمیخوام اسم همه رو ببرم. این وظیفه آینده ماست و این وظیفه، این آرزویی که اینها همه داشتن هیچ وقت تا امروز بیشتر از امروز، یعنی در دسترس ملت ایران نبوده. همزمانی این دو مناسبت ایرانی و جهانی همون جادوی مشروط است، یعنی بومی باش و جهانی فکر کن. با پشتوانه نماد بومی اسپندارمزگان و ارزش میتونیم ما ارزش‌های جهانی ارزش‌های جنبش جهانی زنان رو در این تقارن و همزمانی خجسته میتونیم در کشورمون گسترش بدیم. سپندارمز خجسته و روز جهانی زن فرخنده باد.